سوگند به نام پاک خدا، سوگند به شیر سفید مادرم، سوگند به دعای نیکی پدر و مادران، سوگند به نان و نمک دسترخوان پیر و جوان، سوگند به آب و خاک مقدس وطن که مسئولیتی تقدیر امروز و آینده دولت و ملت تاجیک را بر دوش میگیرم. سرور که به شیر مادرش خورد قسم، با نام به عالم آورش خورد قسم، با هستی ننگ پرورش خورد قسم، با هر سر جان کشورش خورد قسم. بیدار شدیم، بیدار شدیم، تقدیر یک است، این قسم هر یکی ماست، بر خلق و وطن نشانه مهر و وفاست. بحری همه در زندگی همچو دواست، زیرا که بشیر مادر و نام خداست. در این قسمیم، در این قسمیم. بر جلال و بشانت قسم، به پاکی رودی روانت قسم، به کوه و به دشت و به دامان تو، به مرغی بلند آشیانت قسم.